بهترین بازیکن‌های پس در مقابل بهترین بازیکن‌های ای فوتبال. توی این ویدیو بازیکن‌هایی که فقط لایسنس ای فوتبال 24 هستن توی یک ترکیب قرار دادیم و بازیکن‌هایی که فقط لایسنس پس 2020 بودن توی یک ترکیب قرار دادیم. به صورت رفت و برگشت بازی می‌کنیم. بازی رفت توی پس و بازی برگشت توی ای فوتبال. به نظرتون ای فوتبال پس رو می‌بره یا پس ای فوتبالو؟ سلام و درود خدا بر شما باد. توی این ویدیو مثل ویدیوی فیفا با پسی که درست کرده بودیم، این بار میخوایم پس رو مقابل ای فوتبال قرار بدیم. اما حتما به این توضیحات گوش کنید. ما بازیکنایی که فقط توی پس بودن توی پس میذاریم و بازیکنایی که فقط توی ای فوتبال بودن و توی پس نبودن رو توی ای فوتبال میذاریم. یعنی مثلا مسی کاور استار ای فوتبال 24 ولی توی پس هم بوده، اما چون مسی لایسنس و سفیر اصلی ای فوتبال فقط توی ای فوتبال میذاریمش. اما از اون طرف چون یوونتوس فقط توی پس لایسنس بوده و رونالدو هم توش بوده و اسکن سه بودی میشده، فقط رونالدو توی پس حضور داره. پس حتما این ویدیو رو لایک کنید که لایک هاتون جدی من خیلی کمک کنه. دمتون گرم که لایک میکنید. بوس به کانالتون. بریم سراغ ویدیو. زمانی که پس 2020 بود، حتی پس 21 یوونتوس لایسنس اصلی پس بود و الان توی ای فوتبال مشاهدهش نمی‌کنیم به خاطر اینکه کلا قراردادشون منقضی شده و دیگه نیستش. حتی پی اس جی هم بوده. پس اکثر بازیکن‌های یوونتوس رو ما توی ترکیب پس قرار میدیم. اما از اون طرف برای اونا روم رو برمی‌داریم به خاطر اینکه روم همچنان لایسنس ای فوتبال هست. بازیکن اول کریستیانو رونالدو که بهتون توضیح دادم لایسنس یوونتوس بوده و اصلاً اسکن سه‌بعدی می‌شده توسط کنامی اون موقع توی یوونتوس بود و هر جا هم شما میرفتی اون موقع تو گیم نت یه طرف یوونتوس گرفته بود. پابلو دیبالا دوباره به خاطر لایسنس یوونتوس و کلیان امباپه به خاطر لایسنس تیم پی اس جی که الان تیم پی اس جی توی ای فوتبال اصلا لایسنس نداریم. و بنتانکور و رابیو دوتاشون به خاطر اینکه توی یوونتوس بودن، به اضافه اینکه بنتانکور اصلا الان توی تاتنهام و تاتنهام اصلا لایسنس نیست، توی ای فوتبال کلا نیست. رابیو هم همچنان توی یوونتوس و کلا توی ای فوتبال نیست. و داوید آلابا به خاطر اینکه اون موقع توی بایرن مونیخ بود توی پس 2020 و الان داوید آلابا چون توی رئال و رئال لایسنس ای فوتبال نیست، کلا توی ای فوتبال نیست. دلیخت به خاطر اینکه توی یوونتوس بوده، کوادرادو و الکساندرو جفتشون به خاطر اینکه توی یوونتوس بودن و روبن دیاز هم واسه جفت تیمی گذاشتم، یعنی یه بازیکن کمکیه چون توی جفت بازی روبن دیاز به عنوان بازیکن ملی پرتغال حضور داره و نویر هم به خاطر لایسنس بایرن مونیخ اینور گذاشتم. نویر اون طرفم هستش، فقط قیافش تغییر میکنه چون کپیه. ترکیب روم هری کین به خاطر لایسنس بایرن مونیخ چون الان دقیقاً هری کین توی بایرن مونیخ هست و زمان پس 2020 توی بایرن مونیخ نبود. نیمار به خاطر سفیر اصلی ای فوتبال بودن، ویکتور اوسیمن به خاطر اینکه توی ناپولی هست و ناپولی لایسنس ای فوتبال و اوسیمن الان هست ولی زمان پس نبوده. لیونل مسی، کوبو و برونو فرناندز و الکساندر آرنولد به خاطر سفیر اصلی ای فوتبال بودن. رومن دیاز گفتم کمکی، مانوئل نویرم توضیح دادم. آلفونسو دیویز به خاطر لایسنس بایر مونیخ بودن و اینکه الان هست ولی زمان پس نبوده. جاب کانسلو به خاطر اینکه توی بارسلونا الان ولی اون موقع توی بارسلونا نبوده. ترکیباشون هم دقیقاً کپی همدیگه است، یعنی ادوانس و نمیدونم همه چیشون چیدمان و همه چیشون دقیقاً ترکیبشون عیناً مثل هم. بار دیگر رونالدو و مسی مقابل هم قرار گرفته بودن، اما این بار یکی در تیم ای فوتبال و دیگری در تیم پس 2020. بازی رفت و کی برنده میشد؟ حالا بعد شروع میشه کریستیانو رونالدو از چپگه سیسیما کارو شروع بکنم. ببین به نظر من تیم پس قوی نیست و به نظرم تیم ای فوتبال قوی تر. جدی های حاجی من چقدر با یوونتوس خاطره دارم. رونالدو و حالا در ویسر او چوری هم رونالدو شوت زده نشد. برنتانکور ارسالش رونالدو توی دروازه است. رابیو بیرون تمرینه، رونالدو میتونه شوتشو بزنه. بار دیگر بیرونه. رفت نیمار، رفت آجی نیمار، رفت نیمار، رفت نیمار، رفت تک به تک نیمار، تک به تک نیمار گلش میکنه. یالا توی دروازه است. بازی یک و یک میشه توسط نیمار جونیور دلها. مثلا تر بال بدی بره میتونه کاتش بده به عقب تر. برنتانکور، رابیو، رونالدو، یه چرخ گل رونالدو نمیذاره دقیقه بکشه و پس از یک دقیقه گل کامبک میزنه. تعویضیارم عددشو صفر گذاشتم که هیچ کس نتونه تعویض بکنه. وای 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 هریک بده رونالدو، بده رونالدو، بده رونالدو، بده رونالدو. امباپه، امباپه شوت به سمت راست میرسونه. افتم واسه ارسال، یعنی که نه ارسال انجام نشد. دوباره که دیگه امباپه وسط تر میتونه برسونه، خودش شوت میکنه و تیر. وای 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 وای
کنه تو سرویس چی پاسی دادش کوادراتو می تیمالا رو میگم سال بلند دوباره رو سر کریستیانو رونالدو میزنیم یا نه شوته برگشت چه شوتی رونالدو رو نگاه داره میخوره همه رو رونالدو بزن بره تو گل هیچ غلطی نمیکنه چه غلط ها برونو فرناندز چه غلط ها شوت پشت محوطه گل بعدیه بشر رونالدو این بر رونالدو چه کاته میده دیمالا نیمه اول دو برای یک پسیالا بود اما توی نیمه دوم مشخص میشد که بازی رفت و کی میبره دیبالا بشه رخ بزن وای نه بزن رونالدو بده دیبالا نه دیگه نده وای بچرخه گله چی کار کردی دلی گل نشه بگی جلوش نرین این تو رو خدا نگرش دار بده برو برسن کن بزن رونالدو گل بعدیه اشتباه دفاع برای سیار سبن هتریک رو میاره وای گل بعدیو بزن رونالدو چه ارسالی میکنه کلین ما به بابای کرد و پوکر رونالدو آرام باشید نه رونالدو شودش گل شیشمه بازی رفت و پس 6-2 این فوتبال برد حالا میریم سراغ بازی برگشت توی این فوتبال بازی برگشت متاسفانه توی همین پس انجام بدیم بخاطر اینکه این فوتبال نمیشد من بازی نکنم و خودشون بازی بکنن و از اونجایی که میدونم مسی فنا اعتراض میکنم برای همین مسی رو میذارم جلو بده ویکتور اوسیمن تیم این فوتبال مقابل تیم پس کارش سخت بود بخاطر اینکه باید 4 تا گل میزد تا تازه بازی رو مساوی بکنه حالا بازی برگشت شروع میشه اما با این تفاوت که مسی پله از هافبک اومد جلو و جای ویکتور اوسیمن فوروارد واساده بنتان کور به امباپه میرسه رو امباپه شوت آهان فوش نیمه اولش غلطی نکردن یه شوت درست حسابی ندادن خاک تو سرتون کنن آقا من دیدم اینا واقعا گاون یه ذره تعویضه واسهشون انجام دادم تا ببینم چه غلطی میکنن یه ذره بازیکن رو عوض کردم اوه چه پاسی داد رونالدو تک بده اگه دیوانه هفتمی خوردی خاک دون سرتون ببین من این چیزی رو به شما میگم اینو خواستی گوش کن میخوای گوش نکن تیمی که برونو فرناندز توش باشه میرینه داره میخوره تارا ای برو دفاع وای اجتابی یا خوردن با شوت کن یه گول بزنین بازی تمام میشه و این نشون میده که به خاطر نتیجه 8-4 برابر پس بهتر از این فوتباله دیگه چجوری بهت نشون بدم امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید شاید که از این ویدیو لذت ببرید حتما لایک کنید ویدیو رو که لایک هاتون به ویدیو خیلی کمک میکنه دمتون گرم فعلا تا ویدیوهای بعدی